سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم لحظه هاتون به خوشی در حال سپری باشه و اگه به دنبال شادی واقعی هستید بدونید جایی که ترس و وحشت وجود داشته باشه خبری از شادی نیست. پس خودتون رو رها بکنید از هر گونه فشار عصبی، از هر گونه ترس و نگرانی و ایمان داشته باشید که خداوند همه خواسته های درست شما رو برآورده میکنه و تماشا کنید که احساس رضایت و شادمانی به سمتتون میاد. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت تحصیلی، مهاجرت، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنن. دیدی که یار جز سر جور و ستم نداشت، بشکست عهد و از غم ما هیچ غم نداشت. یارب مگیرش ارچه دل چون کبوترم، افکند و کشت و عزت صید حرام نداشت. بر من جفا ز بخت من آمد وگرنه یار، حاشا که رسم لطف و طریق کرم نداشت. با این همه هر آن که نخاری کشید از او، هر جا که رفت هیچ کسش محترم نداشت. ساقی بیار باده و با محتسب بگو، انکار ما مکن که چنین جام جم نداشت. هر راه رو که ره به حریم درش نبرد، مسکین برید وادی و ره در حرم نداشت. حافظ ببر تو گوی فصاحت که مدعی، هیچش هنر نبود و خبر نیز هم نداشت. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ در عین حال که از محبوب بیوفای خودش گله میکنه، به خاطر تعلق خاطری که این وسط هست این بی‌اعتنایی های اون رو میبخشه. عاشق همواره آماده هست تا ستمهای معشوق رو نادیده بگیره و حافظ هم عقیده داره که هر که خواری معشوق رو نچشه نزد هیچ کس محترم نیست و در انتهای غزل هم از بی‌هنر بودن مدعی و فصاحت خودش یاد میکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما در شرایطی قرار گرفتید که از اوضاع و زندگی خودتون ناراضی هستید و خواسته های زیادی هم دارید. همیشه به دنبال یک شرایط بهتری هستید و خیلی اوقات هم این حس شما نسبت به اینکه دنبال شرایط خوبی هستید باعث پیشرفت و ترقی شما میشه. فقط باید بدونید که هر چیزی به راحتی به دست نمیاد و باید تاوان خواسته هاتون رو بپردازید تا بتونید به اونها برسید. حافظ میگه درسته که یار با شما سر ستم داره و عهد خودش رو فراموش کرده و شما همه این اتفاقات رو از بخت بد خودتون میدونید، اما بدونید که شاید همه این اتفاقات یک امتحان هست. پس به هوش باشید، هوشیار باشید که از این امتحان سربلند بیرون بیاید و بدونید که شما نباید از جاده مهر و محبت خارج بشید و همچنان باید به عهدتون پایبند باشید. دوستان، در مورد نیتی که در ذهنتون هست حافظ میگه این نیت کمی مشکل داره و شاید مشکلش هم به این علت هست که شما بیش از اندازه از زندگی متوقع هستید. خیال میکنید که همه چیز باید همیشه برای شما به بهترین شکل ممکن خودش مهیا باشه، در حالی که چنین چیزی برای هیچ کس امکان پذیر نیست. و خب حتی موفق ترین آدم ها و مرفه ترین آدم ها رو هم که ببینید، خب به هر حال باز در زندگیشون چیزهایی هست که دوست دارن داشته باشن و ندارن و این رفتار شما گاهی باعث میشه که شما ارزش واقعی زندگی رو نمیدونید.
شما فردی هستید که خلاقیت های زیادی دارید و میتونید از این خلاقیت ها استفاده بکنید در جهت بهتر شدن و به قول معروف میتونید کوه ها رو جابجا بکنید با توانایی هایی که دارید. خلاقیتتون رو دست کم نگیرید و اونها رو برای پیشبرد کارتون تقویت بکنید. دوستان، حافظ میگه به زودی با شخصی آشنا میشید که این شخص به بی‌وفایی معروفه و در واقع همیشه عهد شکنی میکنه و افراد زیادی این موضوع رو به شما گوشزد میکنن که حواستون جمع باشه، این شخص نمونه بارز عهد شکنی هست، اما شما دوست دارید نسبت بهش وفادار باشید و همه این حرف ها رو بی‌پایه و اساس میدونید. به نفع شما هست که به توصیه حافظ هم گوش بدید و از این شخص دوری بکنید یا یک رابطه حساب شده داشته باشید. هوشمندانه در این مورد عمل بکنید. دوستان، حافظ میگه اتفاقی در زندگیتون میفته که زندگی رو از یک درجه جدیدی خواهید دید و به زندگی لبخند میزنید. در واقع اتفاقات خوشی در انتظارتون هست. اگر دلخوری هایی دارید، این دلخوری ها براتون برطرف میشه و همه چیز به نفع شما پیش خواهد رفت. چون فرصت‌های تازه‌ای به شما رو میاره و در واقع درهای رحمت خداوند به سمت شما باز میشه، به شرط اینکه عاقلانه و با چشم باز تصمیم بگیرید و این فرصت‌ها رو از دست ندید. دوست و دشمن خودتون رو بشناسید، از دشمنانتون توقع یاری نداشته باشید و بدونید که زندگی فناپذیره. قرار نیست این فرصت‌ها همیشگی باشن. دوستان، حافظ میگه سعی کنید در راهی که در پیش دارید زندگی را به خودتون و اطرافیانتون سخت نگیرید. بدبینی تنها چیزی هست که آتش خشم رو در زندگی شما روشن میکنه. اگر این بدبینی رو از دلتون بیرون نکنید، مطمئن باشید که هر چیز ساختید به باد فنا میره و از بین میره. حواستون رو در این مورد جمع بکنید و بدونید که با بدبینی همه چیز رو از دست خواهید داد. شخصی به شما نزدیک شده که این شخص قبلا به شما ضرر و زیانی رسونده، اما الان از در دوستی وارد شده و میخواد دوباره با شما کاری رو انجام بده، کاری رو شروع بکنه و در صدد متقاعد کردن شما هست. توصیه حافظ به شما اینه که با توجه به اینکه شما چندین بار از این شخص ضرر و زیان دیدید، بهتره از این شخص دوری بکنید و دلیلی نداره که دوباره بخواید به خودتون ضرر بزنید. این شخص امتحان خودش رو پس داده. دوستانی که نیت مهاجرت داشتن یا نیت تحصیلی داشتن، حافظ میگه شما به دنبال این هستید که با زور و با لجبازی این کار رو به سرانجام برسونید، اما در نظر داشته باشید که شما راه درستی رو انتخاب نکردید. بدونید که با زور کار شما پیش نمیره. بهتره کمی صبوری بکنید، از امکاناتی که دارید استفاده بکنید، تلاشتون رو بیشتر بکنید و اگر این کارها رو انجام بدید مطمئن باشید که راحت تر به موفقیت خواهید رسید. دوستان، حافظ میگه همسری مهربان و فرزندانی خوب و یک زندگی نسبتاً آرام در انتظار شما هست، اما ممکنه با کارهایی که انجام میدید زندگیتون رو خراب بکنید. با لجبازی ها و وسواسی که دارید ممکنه زندگیتون رو خراب بکنید. حافظ داره بهتون گوشزد میکنه که کمی روی این وسواستون کار بکنید. همونطور که قبلتر هم گفته شد، این بدبینی ممکنه ریشه زندگی شما رو از بین ببره. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم با من همراه بودید. همونطور که قبلا هم بهتون گفتم، یکی از لذت بخشترین کارهایی که من بین کارهای روزمره‌ام انجام میدم اینه که بیام ببینم ویدیوها چند تا لایک خوردن، چند نفر به جمع ما اضافه شدن و بهترین قسمت این بخش برای من خوندن کامنت های پرمهر و محبت شما هست که باعث ایجاد انگیزه و انرژی مضاعف در من میشه که من فارغ از تمام دغدغه ها و مشکلاتی که دارم، چه در محیط کار و چه در منزل،
اما دوست داشته باشم ادامه این راه و ادامه این مسیر رو در کنار شما و با شما عزیزان طی بکنم. خیلیاتون با من در ارتباط هستید، از مشکلات و دغدغه‌های خیلیاتون مطلع هستم. همینجا از خداوند بزرگ میخوام گره از مشکلات همتون باز بکنه و از شما هم میخوام برای همه دوستان دعا بکنید. ازتون ممنونم و به خدا میسپارمتون.